سلام علیکم. احمد؟ سلام علیکم دایی جان. اینجا یهویی؟ تنها اومدی؟ اونم بیخبر؟ اتفاقی که نیفتاده پسرم. مریم باهات نیومد؟ نه اون نیومد. دایی راستش اینجا یه جلسه کاری داشتم. مشتری گفت فوراً بیا. واسه همین 2 ساعت بلیط گرفتم و چمدون رو بستم و اومده. که اینطور. آبجی که حالش خوبه مگه نه؟ مامان یکم ناخوش احواله، براش دعا کنید. اگه حال مامانم خوب بود اونم با خودم میآوردم. حداقل کاش مریم بهمون اطلاع میداد که تو میای. خب زنده‌ای، خود مریم گفت چیزی بهتون نگی. گفت اگه یهویی بری مامان بابام بیشتر خوشحال میشه. آره با دیدنت که کلی خوشحال شدی. خب برو استراحت کن، حتما خسته شدی. منم یه سر برم دفتر چند تا کار انجام بدم. وقتی برگشتم با هم حرف باشه بزنیم. دایی. خداحافظ. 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 خب زنده‌ای، عرفان، فرح همه خوبن؟ خدا رو شکر همه حالشون خوبه.